میخوام بگم که تنها روح الله اعدام شده روح الله زم نیست. ما روح الله های زیادی داریم که امروز تو خیابونن و تو زندانن. پدرهاشون اونقدر باور داشتن و الان بچه هاشون این اتفاق براشون میفته. همین درسته که گفتیم that it's a continuum, اون قطار, that train, it's the same train for the last 20 years. But with that said, how does this time feel different for you? خب ببین اولا اینکه اولین باره که من احساس میکنم که ما همه احساسات درونیمون رو بدون سانسور داریم میگیم. هیچ وقت تو تمام سالهایی که داشتم در واقع فعالیت اجتماعی من اسمشو میذارم میکردم اینقدر آدم بی سانسوری نبودم. من بی سانسورترین لحظات زندگیم وقتی بوده که پشت تریبون داشتم شعر میخوندم. شعرهای من همه بی سانسور بودن. ولی هر وقت که قرار بوده حرف بزنم، جایی برم، کاری بکنم، یه بیتی داره حافظ میگه تو خود حجاب خودی، حافظ از میان برخیز. ما خودمون حجاب خودمون بودیم به این خاطر که فکر میکردیم مصلحت در اینه. دیدی این روزها یه وقتایی میخوای راجع به یک چیزهایی حرف بزنی، مثلا بگی که توی زندان دارن با خانومها، با دخترها مثلا شکنجه جنسی میکنن، یا مثلا توی خیابون اینطور زدن، این کارو کردن، بعد یه عده میان میگن که سیاه نمایی نکنین، ترس ایجاد نکنین، این حرفا وحشت ایجاد میکنه. اونایی هم که این حرفا میزنن شاید دلشون میخواد ترس ایجاد نشه و انقلاب تو مسیر درستش بره، میدونی؟ ولی من همیشه فکر میکنم که این همون مسیر دوباره حجاب ایجاد کردن و سانسور ایجاد کردنه. ما هم اون سالها اینطور فکر میکردیم که خب ما همون موقع هم میدونستیم مطالباتمون چیه. ما هم همون موقع میدونستیم که به یک آزادی کامل میخواییم برسیم، مثل کشورهای دیگه جهان که در واقع رنسانسشون رو گذر کردن ازش و به آزادی رسیدن. ولی مصلحت اندیشی جمعی اون زمان این بود که ما باید در واقع قدم به قدم این موانع رو برداریم. اصلاحات مسیر آرومیه، مسیر مسالمت آمیزیه. ما باید در نظر بگیریم جامعه سنتی ایران رو، ما باید جامعه مذهبی ایران رو در نظر بگیریم، ما باید نسل‌های گذشته، خانواده، نمیدونم این اون همه اینا رو. و این مصلحت‌ها و مصلحت اندیشی‌ها همیشه در ما یک خودم نبودن خاصی رو داشته و این نسل دهه 80 تکلیف همه ما رو با همه نسل‌ها مشخص کرده. من چند روز پیش با یکی از دوستام ملاقات داشتم که به مدت یک هفته توی بازداشت بوده، توی خیابون رفته بود، همین دو سه ماه پیش برای اعتراضات رفته بود و دستگیر شده بود. این جوان که متولد در واقع همون سالهای اول انقلابه، اسمش روح اللهه، یعنی در واقع از یک خانواده اومده و پدرش اونقدر معتقد بوده به انقلاب و اونقدر انقلابی بوده که اسم پسرش رو گذاشته روح الله. میخوام بگم که تنها روح الله اعدام شده روح الله زم نیست. ما روح الله های زیادی داریم که امروز تو خیابونن و تو زندانن. پدرهاشون اونقدر باور داشتن و الان بچه هاشون این اتفاق براشون میفته. من از نزدیک دیدمش، عکساشو به هم نشون داد. تمام تنش سیاه و کبود بود از کتک هایی که ساعت اول بعد از بازداشت خورده بود و اونقدر سیاه بود که رد باتوم رو روی تنش پیدا نمی کردی، چون جای باتوم باید رو بدن بمونه ولی این جاش نمونده بود. سوختگی های بر اثر شوکر رو تنش بود و همه آزارهایی که دیده بود. و میدونی یک جمله به من گفت، گفت اگر همه این اتفاقات برای من افتاد که پدر من وقتی میاد منو از زندان در بیاره با چشم خودش از نزدیک ببینه چه خبره، من راضیم.